سلام بچه‌ها، چطورید؟ خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. من و امروز اومدم با یه آشپزی. امروز میخوام براتون نودل کره درست کنم. قبل از شروع ویدیو یادتونه که ویدیو رو لایک کنین، چنل رو ساب کنین، زنگوله برقش هم بزنید. بذارید بریم سراغ ویدیو. لیتس گو. خب اولین چیزی که نیاز داریم قابلمه است. خب یه قابلمه خوبه، باید توش آب بریزیم. مثل اینکه نودل معمولی رو درست کنیم. خب فکر کنم انقدر بس باشه. خب میذارم جوش بیاد. خب حالا که این جوش بیاد بذارید بریم بعد طرز تهیه‌اش هم ببینیم. خب بعد اینکه جوش بیاد باید نودل رو بیاریم. و بعدش رب گوجه فرنگی که این تو هست. سلام. خب اینم از رب گوجه فرنگی. نفته شود بریزم. نفته شود بریزم به دو قاشق فکر کنم بس باشه. خب کره و فلفل هم نیاز داریم. خب این از کرم میذارم اینجا. فلفل هم هستش. اینم از فلفل. دیگه چی؟ خب پیاز چه میخواد که من ندارم، ولی سیاه هویج رو باید نگینی خود کنم. خب واسه یه دونه هویج بکنم بس باشه. یه دونه رو بیارم بیرون. سیرمون خب نگینی دوستشو میکنم. یادداشت کنم این کار رو کنم. خب آرمون هم دیگه داره کم کم جوش کنم. ولی من آقا بی نظارت کنم بسته ببید. خب این از حلیه بوز کردم. خب الان وقتی که این می‌ذاریم این اندازه کنیم. خب این از نودل. این اصل کاریه. ولی دقت کردید همه نودل مرغ و گوشت و سوپ و هرچی همشون یه مزه رو دارن. این هم چرا؟ خب بریم سراغ ادامه کار. بسته ببینم الان ربم مازه کنم. خب الان ربم باید میختم که نمیختم. سه قاشق چایخوری. What the fuck؟ چیزی نیست. دم یواش. یه چنگولی نیست باشه. یه چنگولی. چنگل. یه چوز شد. اینم. امیدوارم کافی باشه.
فکر کنم بس باشه. خب بزنم. خب بچه‌ها نمیدونم چرا رکورد قطع شد. امیدوارم الان بس باشه. آخه ولی تا موقعی که شما نبودید سس سویا اضافه کردیم ولی کم. فلفل و هویج و سیر هم اضافه کردیم. کردم ولی هنوز اضافه نکردم. یه ذره کره اضافه میکنم. اینقدر بس باشه. شدم زیاده نمیدونم. خب اینم از کره هم دیگه داره خوشمزه هم میشه. نودل تند کره‌ای مثل نودل درست. خب تا این درست شدن بریم بسته رو جمع کنم. خب بچه‌ها الان فکر کنم دیگه آماده شده باشه چون نرمم شده دیگه. بیشتر از این فکر نکنم باید بزنم. خب حالا میریم برای آب کشیدن. یه ذره ولی باید آبش بمونه، یعنی یه ذره کنم ولی باید آبش بمونه، ولی این احساسم هم زیاده. پس بریم. خب تو این ظرف‌ها قرمز میشه ولی یه ذره از آبش رو کش میکنم. خب حالا میریم برای آب کش. اونم خودم میسوزونم. بسته دیگه بهشم خود خب حالا اینم میزیم تو. البته اینم باز زیاده فکر کنم. خب این دیگه خود بهش چون مدارد صافی داخل. بچه بریم ببینیم چه مزه ایه. اوف چه بخور معلوم میشه. اونو دارم معلوم میشه. خیلی داغه الان. خب بچه بریم به تستش ببینیم چه مزه ایه. این هنوزم داغه داره بخور ازش بلند میشه. خوشمزه است. خوشمزه است، فقط هویجاش هنوز نپخته. جدا جدا باید بپزیم. خامه، یعنی نیم پخته است، نیمه خامه میشه گفت و جدا باید اول هویجا رو بپزید. اگر میخواد یه ذره سفت باشه که همونجور درست کنید. ولی خوشمزه است. پیشنهاد میکنم که حتما امتحان کنید. از خوشمزه میشه. فعلا see you.